الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستای عزیز، خوش آمدین به درس هفتم سلسله آموزش های C++ به لسان دری. در درس قبلی ما در رابطه به if و else خواندیم. حال امروز درس ما else if است. در if ما میتونستیم فقط یک پروگرام خود با یک شرط و یا دو شرط او را پروگرام کنیم، ولی از طریق else if ما میتونیم که یک پروگرام خود و یک برنامه که میسازیم او را با چندین شرط ها ما او را تست کنیم و یا هم نمایش بدیم. اینجا گفته use the else if statement to specify a new condition if the first condition is false. یعنی از طریق else if ما میتونیم که اگر یک کندیشن ما اول کندیشن ما صحیح نبود، بس بره کندیشن دوم ببینه. کندیشن اینه شرط میگه که اگر شرط اول درست نبود بره به شرط دوم، اگر شرط دوم درست نبود چون اینجا که جای نبود موضوع خاطر فقط دو کندیشن گرفتیم و آخرش else گرفتیم. این کندیشن ها 10 تا 20 تا هر چقدر که نظر به پروگرام ما، نظر به شرطی که ما داریم در طرح ما، نظر به اون ما میتونیم که این را اضافه کنیم و از طریق else if ما استفاده میکنیم. اینجا یک مثال کوچک هم ما نوشته کردیم، فقط میریم یک برنامه را باز میکنیم و یک چند مثال کار میکنیم که خوب صحیح شما بفهمین. نیو فایل باز کردیم، از hash include io stream شروع میکنیم و بعد using namespace std درست است و هم فانکشن مین باز میکنیم و دیگه کد خود نوشته میکنیم. مثلا کد ما ایتو است که ما به خاطر جمع آوری نمرات یک شاگرد یک پروگرام میسازیم که یک شاگرد وقتی که نمرات خود زد تو توتالشه، یعنی همون مجموعیشه، فیصدیشه و بعد همون نتیجهشه برش چیکو نشان بده. ما اول میریم یک string میگیریم به نام student name، بعد انتجر میگیریم رول نمبر یعنی که همون آیدی شاگرد، بعد انتجر میگیریم مضامین maths، دری، پشتو، تاریخ، نتورک و کامپیوتر درست است مثلا. و بعد یک دیگه متغیرم میگیریم که به نام فلات، نوع فلات است و توتال ما و اوریج ما average درست است. و اینجا ما کد خود شروع میکنیم student info یعنی که مشخصات شاگرد و در آخر یک نیو لاین درست است و قبل از این هم نیم است. خب با اینجا ما کد خود شروع میکنیم. مثلا میگیم که اول از شاگرد رول نمبر شه بخواه please enter your roll number درست است و بعد توسط cn ما میریم ایره در رول نمبر ثبت میکنیم. بعد یک دیگه سی اوت میگم please enter student name درست student name و ایره هم توسط cn بگی و با اس نیم ثبتش کو و بعد میگم که سی اوت بتا. اینا اینجا مثلا اگر میخوایم که ویدیو طولانی شه بعد مجبور هستیم ما به خاطر تمام مضامین نوشته کنیم که please enter maths number و cn the maths بگیریم و همون دری پشتو هیستوری ای را باز خودتان کنین به خاطر که هم پرکتیس تان میشه و هم یاد میگیرین. چون حالا ما خو یاد دارم فقط شما را فهماندم، حالا ما فقط چی میگیرم؟ میگم که please enter marks for 6 subjects یعنی همیشه یک جای پیش میخوایم و چه رقم میخوایم؟ توسط cn چی میگم؟ اول نمبر که آمد و از maths است، بعد دوم نمبر که آمد و از دریس، بعد از پشتو، بعدم از تاریخ history، بعدم از نتورک و بعدم از کامپیوتر. یعنی که وقتی ما دمی بعد از که نام خود نوشته کردیم که انتر زدیم بر ما گفته میشه که please enter 6 marks for 6 subjects. مثلا میرم کلوز کنم و ایره رن کنم، اینال ایرم ثبت کنیم. اوکی وقتی که برنامه ما رن شوه کدام چیزی را خواستیم ببینیم که نون پیش ما چی میخواه. خب اینا هم آمد
رول نمبرم مثلا 3152 میگم، اسمم پیکان و این حالا میگه که enter marks for 6 subject. این حالا اولی که ما میزنیم اولین مارک از چی است؟ چون ما قسم برابر کردیم متس از ریاضی است. 90 مثلا، دوم که انتر کردیم 80 90 هم تا 80 90 و کلوز شد، بخاطر که دیگه چیزی نیست. حالا ما میریم چی میکنیم؟ پروگرام ما شروع میشه. من میگم که total is equal to maths جمع دری جمع پشتو جمع تاریخ history تاریخ و نتورک و هم کامپیوتر. چیز خونه مانده نخیر نی وقت تمام. بعد average چی؟ average is equal to total تقسیم 6 چون 6 مضامین است. و در پایین ای جناله نمایش بده بر ما. اول یک نیو لاین برو و بعد نمایش بده که student name is و دیجا نام شاگرده بیار اس نیمه بیار و یک نیو لاین برو. چه؟ لای بشون لای دیگه بیتی دیگه با بیتی درس میتون بچه من درس میتون اینجا دیدنی؟ خب و بعد یک سی اوت دیگه برام بده بگو که student roll number is roll number شاگرد چی است؟ or roll number و دیجا هم inline. بعد سی اوت کو برما total marks of 6 subjects یعنی 6 مضامین توتالش چند است؟ اینجا ما توتال میاریم و یک نیو لاین و هم دیگه سی اوت میگم که average of total marks is equal to چی؟ average میارم. یعنی این خوب پروگرام شد، درست است؟ این خوب پروگرام شد. اینا بعد از این من چیکار میکنیم؟ if else کار میکنیم، یعنی چی؟ برش یک چند شرط میتیم که ما بخوایم بتونیم که درجه یعنی نتیجه را در آخر نشان بدیم که اول نمره است یا دوم نمره. اینا رو میگم if average بزرگتر یا مساوی به 90 بود، برای ما نشان بده که سی اوت کو result is equal to a. درست است؟ و یک نیو لاین برو. اینم قسم ای را کپی میکنیم بخاطر که آسانی شود. else if میگم else if ببینید دوست عزیز چند شرط دیگه حالا ما اینو میتونید دیگه else if میگم اگر باز امی average بزرگتر یا مساوی به 80 بود، بعد چی نشان بده؟ سی اوت کو برش result is equal to b. درست است؟ بعد else if میگم دیگه شرط میتمش averages بزرگتر یا مساوی به 70 بود، درست است؟ سی اوت کو برش چی؟ result is c. و دیگه هم میگم if else average بزرگتر یا مساوی به 60 بود. خب حالا برنامه خود رن میکنیم ببینیم که این کار میته و یا خیر. رول نمبر مثلا 5434 اسمم میتیم اسد، درست است؟ و نمرات 6 مضامین اینجا نشته میکنیم. 70 میگیریم 80 میگیرم 90 میگیرم بعد 70 و 60 و هم 80. اینجا اینا رو میبینیم که student name اسد، رول نمبرش، جمله یعنی همو توتالش و بعد فیصدیش و بعد هم رزالت هم میبینیم کدام شرطی که تطبیق شد اونمو بر شما نمایش داده میشه، دیگهش ایگنور میشه و یا رد میشه. اگر ای را میخواین که 75 است امرش 1% هم باشه، بعد شما چی میکنین؟ اینجا average پولیش رفته یک این علامه را امرش اضافه کنین، چی میشه؟ و علامه امرش یک جای میشه. بعد شما را فیصدی را امرای امو علامهش نشان میده. مثلا اینجا من یک نمبر بزنم و نام بزنم مثلا خالد و
نمراتش هم 90 بیخی اول نمره. میبینین 90% امرایش علامه فیصدی رو هم نشان داد. این ما یک دفعه امرای F هم امتحان میکنیم که با بتانیم که تفاوت بین F و else F ما بفهمیم. اگر ما این را در F رن کنیم، یعنی با تمام شرط های ما F باشه، بعد ببینیم که ما چی نتیجه را به دست میاریم. مثلا من رول نمبر میزنم، اسمم میزنم، درست است. اینجا به خاطر 6 مضمون ما نمراتش میزنیم. مثل قبل واری مثلا من 90 میگیرم، 80 میگیرم، بعد 90، 70 و 80 و بعدم 80. خب حالا میبینین که اسم خو میاره درست است، رول نمبر هم میاره، توتال مارکس هم صحیح است و اوریج هم درست است، ولیکن رزالت که است بعد از هر سه نشان میده، به خاطر که 81% که است هم از 60 بالاست، هم از 70 بالاست و هم از 80 بالاست. از او خاطر هر سه بر ما چی کرد؟ پرینت کرد. و چون ما با پروگرام همه قسم شرط برش بندیم، گفتیم که اگر شرط بزرگتر یا مساوی بود ایران پرینت کو، اگر بزرگتر بود یعنی ای اف که است فقط با خاطر یک بلاک استفاده نمیشه. وقتی اگر شما میخواین که در چند شرط یک شرط اگر درست بود او را براتون نمایش بده، بعد شما از else if استفاده کنین.